سلام و درود به دوستان همراهان کانال افغانستان باستان. امیدوارم حال شما خوب، جان شما جور، دل شما جمع، غم شما کم، عیش شما سم باشه. به یک ویدیو جدید از کانال افغانستان باستان خیلی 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 خوش آمدین. و امروز قرار در مورد یک از بزرگان تاریخ افغانستان، یک انسان بسیار تاثیرگذار در تاریخ علم جهان صحبت بکنیم و او کسی نیست جز شیخ ابو علی سینای بلخی. شیخ الرئیس ابو علی سینای بلخی که از جمله بزرگان تاریخ علم جهان هستند، مخصوصا در تاریخ علم طب بسیار تاثیرگذار هستند که اسم ایشان در کتاب‌های انگلیسی و کتاب‌های غربی و اروپایی به اسم اویسینا آمده و همچنین ایشان را در سرزمین‌های اسلامی به اسم ابو علی سینا یا بو علی سینای بلخی هم میشناسه. ابو علی سینای بلخی یک شاگردی داشته به اسم ابو عبید جوزجانی. ابو عبید جوزجانی که یک از شاگردای ابو علی سینای بلخی هست و حدود 25 سال در نزد ابو علی سینا به تحصیل علم پرداخته. در یک از کتاب‌های اینطوری می‌نویسه: امروز جمعه اول رمضان سال 428 هجری قمری، استادم شیخ ابو علی حسین ابن عبدالله ابن حسن ابن علی ابن سینا در همدان چشم از جهان فروغ است. و همدان را هم می‌دانیم که یک از استان‌های یا همون ولایت‌های ایران هستند. و همین یک خط کوتاهی که ابو عبید جوزجانی می‌نویسه خبر از وفات یک از بزرگان تاریخ علم یعنی ابو علی سینای بلخی میده. دوران کودکی ابو علی سینای بلخی، خود ابو علی سینا در یک خانواده نسبتاً ثروتمند به دنیا آمده بود که هم پدر و هم مادر و هم بستگان این خانواده اهل علم و فرهنگ و انسان‌های بسیار علم دوستی بوده. و از همون اول کودکی که ابو علی سینا با محیط و ماحول روبرو میشده، بسیار سوالهای زیاد و فراوان میپرسیده و بسیار یک ذهن پرسشگری داشته. با هر چیز مواجه میشده ابتدا یک سوالی میپرسیده در مورد از این مسئله. و بعدها پدرش ابو علی سینای بلخی را به مکتب میفرسته. قدیم هم همین مراکز درسی را مکتب خانه به مکتب خانه میفرسته و ابو علی سینای بلخی اونجا به تحصیل علم میپردازه. و بعضی از استادای همین ابو علی سینا گفته که بعضی وقتا ما فکر میکردیم که ابو علی سینا مسائل رو بهتر از ما درک میکنه. این یک پسر 10 ساله مسائل رو از استاد خودش بهتر درک میکنه. و یک کار متفاوتی که ما در این ویدیو کردیم این هسته که حرفهای از بزرگان، از دکترای بزرگ سطح جهان رو در مورد ابو علی سینا جمع آوری کردیم. اونا رو با هم دیگه حتما گوش خواهیم داد و میبینیم که اونا در مورد ابو علی سینا چی نظرهایی داره. همچنین که شاعر میگه که خوشتران باشد که سر دلبران گفته آید در حدیث دیگران. ببینیم دیگران چی حرفی میگه در مورد ابو علی سینای بلخی. و ابو علی سینای بلخی در یک از کتاب‌های خودش اینطوری می‌نویسد: دهمین سال عمر خود را به پایان می‌بردم که در قرآن ادب تبحر پیدا کردم و آنچنان که آموزگارانم از دانسته‌های من شگفتی می‌نمودند. و ابو علی سینای بلخی در سن 10 سالگی حافظ کل قرآن کریم میشه و در فقه و ریاضیات و ادبیات و نجوم هم تبحر فراوانی داشته. و یک از کارهایی که ابو علی سینا در کودکی کرده آسیاب بادی را اختراع کرده. یعنی همین آسیاب‌های بادی که امروز کار میکنه از اختراعات ابو علی سینای بلخی هسته. و ابو علی سینای بلخی در سن 12 سالگی علاقه فراوانی به علم طب یا همین دکتری خودمون پیدا میکنه و در این علم بعدن یک کتاب را می‌نویسه به اسم قانون در طب که به اسم کتاب قانون هم شناخته میشه. یک کتاب بسیار فوق‌العاده با نکات علمی فراوانی هسته. و یک از عجایب زندگی ابو علی سینا این هسته که خودش گفته که ما در سن 12 سالگی تفاوت بیش از 100 نبض را کشف کرد. یعنی 100 نوع نبض مختلف را کشف کرد. و همچنین ابو علی سینای بلخی اولین طبیبی هسته که از لمس و ضربه برای تشخیص بیماری استفاده میکرد و قبل از ابو علی سینای بلخی هیچ طبیبی این کار انجام نداده بوده. و خود ابو علی سینای بلخی در یک از کتاب‌های اینطوری نوشته: تا 17 سالگی کمتر شبی بود که به بیداری نگذرانده باشم و کمتر روزی بود که به مطالعه و تحصیل علم نپرداخته باشم. و به نقل از تاریخدانان چون بیهقی و سمرقندی، ابن سینا خوشچهره، بلند قامت و لاغرندام بود.
خوش چهره، بلند قامت و لاغرندام. چقدر شبیه از نبوده. خب خدا رحمت بکنه ابوعلی سینای بلخی را. و شربت های دارویی که از گیاهان دارویی تهیه میشه هم از جمله ابتکارات ابوعلی سینای بلخی هسته که اولین بار توسط ایشان به علوم طبی راه پیدا کرد. و ایشان در کتاب قانون در طب که به اختصار گفتیم کتاب قانون هم یاد میشه، خواص بیش از 396 نوع گیاه را یاد کرده که از 160 نوع از این گیاه ها امروزه استفاده بسیار فراوانی میشه. در زمانی که ابوعلی سینای بلخی زندگی میکرده، یک شخصی حاکم یکی از مناطق بوده به اسم نوح ابن منصور. نوح ابن منصور یک روز مریض میشه و یک مریضی بسیار لاعلاج پیدا میکنه که هیچ طبیبی توان درمان نوح ابن منصور را نداشته. و از اونجایی که نوح ابن منصور آوازه و شهرت ابوعلی سینا را شنیده بوده که چنان طبیب ماهر هسته، به ابوعلی سینا خبر میده که به دربار ما بیا. و ابوعلی سینا میره به دربار نوح ابن منصور و اونجا بعد از معاینه ای پادشاه متوجه از این میشه که مریضی از این پادشاه به دلیل کم تحرکی و تغذیه ناسالم بوده و از همونجا ورزش تغذیه سالم را به از این مریض یعنی همون پادشاه نوح ابن منصور تجویز میکنه. و بعد از اینکه نوح ابن منصور شفایاب میشه خیلی خوشحال میشه و به شگفتی میایه از هنر این طبیب نوجوان که بیش از 17 سال عمر نداشته. بعد به ابوعلی سینا میگه که الان چی خواسته ای داری، چی میخوای از ما که ما برات انجام بدیم. بعد حدس میزنید به نظرش ابوعلی سینا چی خواسته باشه؟ پول، پیسه، خانه؟ نه، همسر هرگز. ابوعلی سینا میگه که ما خیلی خوشحال میشیم که همین کتابخانه دربار در اختیار از ما قرار بدیم. و کتابخانه دربار نوح ابن منصور که در او زمان یکی از بزرگترین کتابخانه های جهان اسلام بوده در اختیار ابوعلی سینا قرار میگیره. ابوعلی سینا اونجا میره و کتاب ها رو میخونه و خودش میگه که از خواندن از این کتاب ها بسیار سود جستم و خیلی برای این کتاب ها مفید بود. از جمله ابتکارات دیگر ابوعلی سینای بلخی بخیه زدن زخم ها بوده که اولین بار این کار توسط ایشان انجام شده و با موی خانم ها زخم ها را بخیه میکرد. گچ گرفتن اعضای شکسته مانند استخوان های شکسته که با گچ دور همو عضو بدن را میپیچه هم از ابتکارات ابوعلی سینای بلخی به شمار. خب دوستای عزیز، این بود از قسمت اول زندگی نامه عالم بزرگ ابوعلی سینای بلخی و چون که زندگی نامه ایشان خیلی طولانی هسته و دستاوردها و کارهای فراوانی در بخش علوم طبی، تمام علوم مخصوصا علوم طبی انجام داده، ما قسمت دوم ویدیو رو هم ضبط میکنیم و به کانال قرار میدیم و حتما قسمت دوم رو هم ببینید و باز هم در آخر لایک و سابسکرایب چنل افغانستان باستان رو فراموش نکنید و میگه حمایت بکنید، از هموطنتون حمایت بکنید و امیدوارم مثل همیشه پر انرژی و خوشحال و سر حال باشین. تا ویدیوی بعد خدا نگهدار و مثل همیشه زنده باد افغانستان.